مگه مسائل گوناگون کشور قابل رفراندومه؟ مگر همه مردمی که در رفراندوم باید شرکت کنن امکان تحلیل اون مسئله رو دارن؟ این چه حرفیه؟ مردم آزادن، مردم حرفشون رو میزنن. اینا حرفشون همون حرفیست که ماها داریم میزنیم از زبانشون. با آزادی های ما مخالفیم؟ مگه کسی شک داره؟ از متهم شدن و به اینکه اینا ضد آزادیان نترسیم. هشدار چیز بدی است، نامطلوبه، اما فتنه از او بدتره. ما اگر چنانچه دنبال اقامه حکم الهی و دین الهی نباشیم چرا اینجا هستیم؟ خب رونق اقتصادی دیگران چرا بنده آخوند روحانی بیام مشغول این کار بشم؟ بنده عمدن گفتم کلمه توسعه رو من به کار نمیبرم، چون کلمه توسعه کلمه غربی است، یه مفهوم غربی داره. کسانی که دم از مذاکره با آمریکا میزنن، اینها یا الفبای سیاست را بلد نیستن یا الفبای غیرت را بلد نیستن. کشور آمریکا طبق محاسباتی که کارشناسان کشورمون کردند، نفتش تا سال 2021 یعنی تا 9 سال دیگه تمام خواهد شد. جنگ نخواهد شد و مذاکره نخواهیم کرد. حالا اگر چنانچه یه وقتی هم در فرق ماها بیتو زدن قرار بود دولت جمهوری اسلامی با رژیم آمریکا مذاکره هم بکنه، با این دولت کنونی آمریکا هرگز مذاکره نمی‌کنه. توکل اصلش یارد تو فوق هرچه آهنی. رفتار حکومت ایران در مقاطع مختلف ریشه در مجموعه پیچیده از متغیرهای داخلی و خارجی داره، اما تأثیرگذارترین متغیر در نظام جمهوری اسلامی تاکنون مواضع مقام اول نظام بوده. بر همین مبنا فهم دقیق سیاست‌های حکومت در دوران علی خامنه‌ای نیازمند فهم گفتمان او و تغییراتش در طول زمانه. این هدفیه که در برنامه حاضر تلاش می‌کنیم در حد امکان بهش نزدیک بشیم. با تحلیل حدود 5.5 میلیون کلمه از اظهارات دومین رهبر جمهوری اسلامی در دوره‌ای 32 ساله. بین میلیون‌ها کلمه در دسترس از سخنرانی‌ها و پیام‌های علی خامنه‌ای در مقطع مورد بررسی 150 کلیدواژه مهم و پرتکرار قابل شناسایی‌اند. واژه‌هایی که محاسبه افزایش یا کاهش به کارگیری اونها در طول زمان میتونه به فهم اولویت‌های گوینده‌شون کمک کنه. برای چنین کاری البته میشه جایگاه کلیدواژه‌ها در تک تک 32 سال رو با هم مقایسه کرد. ولی این مقایسه 32 مرحله‌ای وقتگیرتر از اونه که در یک برنامه قابل ارائه باشه. به همین علت ما به عنوان مبنای مقایسه نه دوره‌های 1 ساله که مقاطع 8 ساله ریاست جمهوری رو انتخاب کردیم. مشخصاً مقاطع 4 رئیس جمهور 2 دوره‌ای زمان علی خامنه‌ای یعنی اکبر هاشمی رفسنجانی، محمد خاتمی، محمود احمدی نژاد و حسن روحانی. با توجه به تموم نشدن دوره‌های ابراهیم رئیسی و مسعود پزشکیان، این 2 دوره در محاسبه وارد نشدند. چون مقایسه 2 مقطع ناتمام اخیر با مقاطع کامل رؤسای جمهور قبلی منطقاً ممکن نبوده. از میان 150 کلیدواژه پرتکرار دومین رهبر جمهوری اسلامی، تعدادی از اونها در هر 4 دوره جزو اصلی ترین کلمات هستند، یعنی جایگاهی بین اول تا 30 رو دارن. تأمل برانگیزه که بین 30 کلمه اصلی دوره‌های اول و دوم و سوم و چهارم 21 مورد در هر 4 دوره عیناً تکرار شدن. بین اونها 3 واژه کشور، مردم و ملت عمدتاً هنگام اعلام مواضع علی خامنه‌ای از زبان مردم و کشور یا برای بیان تصوراتش در مورد مردم و کشور به کار میرن. به نظر میرسه در ادبیات او تفاوت معنیداری بین دیدگاه‌های حکومت و شهروندان وجود نداره. مردم آزادن،
مردم حرفشون رو میزنن، مردم آرایشون رو اظهار میکنن. اینا حرفشون همون حرفی است که ماها داریم میزنیم از زبانشون. حالا میگن در مقابل جمهوری اسلامی بایستی ما مردم را بسیج کنیم تا در مقابل نظام اسلامی بایستند. این معناش این است که مردم را در مقابل خود مردم قرار بدن. مگر میشه؟ نظام جمهوری اسلامی عبارت است از همان ملت ایران. واژه پرتکرار دیگه یعنی ایران به کرات برای دعوت مردم به همراهی با حکومت به ویژه در مواقع بحرانی به کار میره. این کلمه در خیلی موارد در قالب ترکیباتی چون کشور ایران، مردم ایران و ملت ایران استفاده میشه که باز عمدتاً برای بیان مواضع حکومت از زبان شهروندانه. شرکت در انتخابات آبروی نظام جمهوری اسلامی است، آبروی اسلام است، آبروی ملت ایران است، آبروی کشور است. ملت ایران و کشور ایران به انرژی هسته‌ای و این توانایی برای زندگی نه برای سلاح احتیاج داره. مردم ایران از ته دل روحانیت را دوست می‌دارند. جایگاه ایران در تبلیغات رسمی جمهوری اسلامی البته بعدها و مثلا بعد از جنگ 12 روزه اسرائیل و ایران به شدت برجسته میشه. در واقع تا مرحله تجلیل از دوران پادشاهان قبل از اسلام هم میرسه. هرچند در 4 دوره هاشمی رفسنجانی، خاتمی، احمدی نژاد و روحانی، علی خامنه ای اصرار داره که ایران رو در معنای ایران اسلامی به کار ببره. عزت ملی یعنی احساس افتخار ملی که این افتخار احساس افتخار ناشی از واقعیات باشه و نه متکی بر توهمات و تصورات. بلا گاهی اوقات احساس افتخار به حکومت کیان و نمیدونم هخامنشیان و اینا هم بود. اینا تصورات واهی است، توهمه. ما افتخاراتی که ایران دوره اسلامی داره در هیچ دوره دیگری از دوره‌های تاریخی ما این افتخارات وجود نداره. در زمینه‌های گوناگون اینا همش مال دوره‌های بعد از اسلام. بین سایر کلمات پرتکرار و مشترک در هر 4 دوره ریاست جمهوری 6 واژه اسلام، الله، خدا، مسلمان، الهی و قرآن پس زمینه دینی دارن. اونا هم در هر 4 دوره برای تأکید بر ادعای مشروعیت الهی حکومت به کار میرن. این کاربرد مثلا در نحوه استفاده از کلمه اسلام نمود واضحی داره. هر کسی با قرآن در دنیا مخالف است و با اسلام مخالف است، این مخالفت و خصومت و عناد به شکل بارزی با جمهوری اسلامی خودش را نشان می‌دهد. به هر میزانی با اسلام بیشتر مخالفند، دشمنیشون با ایران اسلامی بیشتر است. علی خامنه ای در اوایل دوران رهبری در روایتی از سخنرانی خودش در سازمان ملل در زمان ریاست جمهوری این سخنرانی رو نه سیاستمدارانه که پیامبرانه توصیف میکنه. آیا قطعنامه 598 فقط برای فشار بر جمهوری اسلامی تهیه شده است؟ او 3 دهه بعد هم مدعی میشه که خدا زمانی مستقیما از زبانش حرف زده. با بچه‌های سپاه و فرماندهان سپاه حدود شاید 20 نفر بودن، نماز خوندیم. بعد من نشستم رو پله یه صحبت گرم و گیرایی کردم. قبلا هم فکرشو نکرده بودم. خدای متعال همینطور حرف میزد. در واقع زبان من بود، حرف خدا بود. گروه مجزایی از پرتکرارترین کلمات علی خامنه ای در 4 دوره ویژگی اصطلاحاً انقلابی یا حکومتی دارند.
واژه‌های انقلاب، امام، نظام و جمهوری اسلامی در این گروه جا می‌گیرند. وزن سنگین این کلمات در طول 32 سال از دغدغه مستمر رهبر جمهوری اسلامی در خصوص وضعیت و سرنوشت نظام حکایت می‌کنه. البته او در بسیاری اوقات نظام رو معادل رهبر یا در واقع خودش به کار میبره. حوزه‌های علمیه باید خود را سربازان نظام بدانند، برای نظام کار کنند، برای نظام دل بسوزانند، در خدمت تقویت نظام حرکت کنند. درباره موضوعات خاصی که مصلحت بدانه نظام جمهوری اسلامی، با این شیطان برای رفع شر او و برای حل مشکل مذاکره می‌کنیم. کلمات دشمن و آمریکا دو واژه پرتکرار دیگه در هر 4 دوره مورد بررسی هستند. این کلمات همواره حتی فارغ از سطح تنش جمهوری اسلامی با دشمنانش و به ویژه ایالات متحده اولویت بالای خودشون رو حفظ میکنن. علی خامنه ای در مناسبت‌های گوناگون تلاش میکنه دلیل این حد از حساسیت روی دشمن و آمریکا رو برای مخاطبانش توضیح بده. خبیث‌ترین دشمن ما و دشمن جمهوری اسلامی آمریکاست. آمریکا البته دشمن کم نداریم ما، اما اونی که از همه خبیث‌تر و عنودتر هست او عبارت است از آمریکا. یه عده تا ما میگیم دشمن، میگه آخ چقدر فلانی اسماعیل میگه دشمن. خب نگیم دشمن. خدا در قرآن این همه اسم شیطان را آورده، چرا هی تکرار میکنه؟ برای که من و شما فراموش نکنیم. نهایتاً دو کلمه جنگ و قدرت هم جزو پرتکرارترین کلیدواژه‌های علی خامنه ای در 4 دوره محسوب میشن. سید علی خامنه ای فاتح جنگ. غیر منتظره نیست که این دو کلمه به کرات در ارتباط با دشمن و آمریکا به کار میرن، چون به رویارویی با دشمنان اشاره میکنن و از جمله به استدلال‌های رهبر برای جدی نگرفتن تهدیدهای آمریکا. لب تر کند امروز سحر قدس شریفی. تهدید به جنگ به ضرر آمریکاست، خود جنگ 10 برابر به ضرر آمریکاست. امروز وضع آمریکا و غرب شبیه وضع شوروی سابق در سالهای اواخر دهه 80 میلادی است که منجر به سقوط شد. کشور آمریکا که امروز حدود 30 و چند میلیارد بشکه نفت ذخیره دارد، طبق محاسباتی که کارشناسان کشورمون کردند، نفتش تا سال 2021 یعنی تا 9 سال دیگه تمام خواهد شد. آمریکا با همه قدرت نمایی‌هاش، با همه هیاهوها و جنجال‌هاش، امروز در موضع ضعف و موضع متزلزلی است. جایگاه کلیدواژه‌های رهبر جمهوری اسلامی در 4 دوره ریاست جمهوری اکبر هاشمی رفسنجانی، محمد خاتمی، محمود احمدی نژاد و حسن روحانی به طور معنیدار تغییر میکنه. یکی از شاخص‌ترین تغییرات افزایش نسبی اشاره به دشمنان در این 32 ساله. او 1 سال بعد از پایان جنگ ایران و عراق به رهبری میرسه و در سالهای بعد شاهد وقایعی چون تغییر رژیم در افغانستان و عراق و بعدها سوریه و افزایش درگیری با واشنگتن و متحدانش بر سر برنامه هسته‌ای یا سایر پروژه‌های راهبردی تهرانه. در چنین پس‌زمینه‌ای اهمیت کلمه دشمن در گفتمان علی خامنه‌ای در اغلب 4 دوره سیر صعودی داره. جایگاه کلمه آمریکا هم به عنوان برجسته‌ترین مصداق دشمن به همین ترتیب بالا میره. رهبر جمهوری اسلامی علاوه بر واژه دشمن که مکرراً در اشاره به آمریکا به کار میبره، خیلی اوقات برای انتقاد از اون کشور و متحدانش از عنوان نظام سلطه استفاده میکنه.
جایگاه چنین کلیدواژه‌ای در ادبیات علی خامنه‌ای در بازی مورد بررسی اکثراً سعودیه. نظام سلطه که این تعبیری است که ما وارد قاموس سیاسی کردیم، نظام سلطه. نظام سلطه یعنی نظام جباران، نظامی که در رأس اداره اون جبارانن و دنیا رو تقسیم میکنن به دو قسمت، یک قسمت سلطه‌گرانند، یک قسمت سلطه پذیرانند، سومی نداره. واژه‌ای جدید و مرتبط با مفهوم دشمن غربه. دغدغه علی خامنه‌ای راجع به غرب از الگویی تقریباً مشابه با دشمن و آمریکا تبعیت میکنه و در بیشتر 32 سال رو به افزایشه. قرآنی با قدمت چندین هزار سال و متعلق به دوران امویان، یکی از ارزش او در توضیح موضعش نسبت به غرب لازم میدونه از شعار نه شرقی نه غربی جمهوری اسلامی از شعارهای انقلاب 1357 تفسیر جدیدی ارائه کنه. این انقلاب عنوانش یکی از عناوین مهمش انقلاب نه شرقی نه غربی بود. امروز شرق وجود نداره، غرب وجود داره با کمال قوت و قدرت. غرب کجاست؟ غرب خب آمریکاست، اروپاست. نگاه باید طرف شرق باشه، نگاه طرف غرب و اروپا و اینها برای ما جز معطل کردن، جز دردسر، جز منت کشیدن و کوچک شدن هیچ اثری نداره. به همین ترتیب تغییرات جایگاه اروپا و انگلیس در مواضع علی خامنه‌ای هماهنگ با سیر سعودی غرب، دشمن و آمریکا به نظر میرسن. از انگلیس خیلی خاطره بد داریم. انگلیس رو میگیم انگلیس خبیث. با این کاری که اینها دارن میکنن، همراهی با آمریکا که به نظر ما کاملا غیر خردمندانه است، من توصیم اینه که به اروپایی‌ها اعتماد نکن، به اینها با چشم بدبینی نگاه کنید. مصداق دیگه دشمن در گفتمان رهبر جمهوری اسلامی اسرائیل. طبیعتاً رد پای رویارویی با اسرائیل در 32 سال مورد بررسی در ادبیات علی خامنه‌ای هم نمود برجسته‌ای داره. تنشی که در 4 دوره هاشمی رفسنجانی، خاتمی، احمدی نژاد و روحانی شکل‌های متفاوتی به خودش میگیره. رویارویی اسرائیل و ایران البته بعد از این 4 دوره تشدید میشه و نهایتاً به سطح درگیری نظامی مستقیم هم میرسه. ویران شود شهر تل آویو به زودی، والله نماند اثر از آل سعودی. در نگاه اول به نظر میرسه که کاربرد کلمه اسرائیل در ادبیات مقام اول حکومت روند نزولی داره. اما این کاهش ظاهری بیشتر ناشی از جایگزینی کلمه اسرائیل با اصطلاح رژیم صهیونیستی یا ترکیبات مختلف واژه صهیونیسته. اگرچه رهبر جمهوری اسلامی در مواردی هم هر دو واژه اسرائیل و رژیم صهیونیستی رو توامان به کار میبره. صریح میگیم ما در قضایای ضدیت با اسرائیل دخالت کردیم. نتیجهش هم پیروزی جنگ 33 روزه و پیروزی جنگ 22 روزه بود. بعد از این هم هر جا، هر ملتی، هر گروهی با رژیم صهیونیستی مبارزه کنه، مقابله کنه، ما پشت سر رژیم و کمکش میکنیم و هیچ ابایی هم از گفتن این حرف نداریم. گاهی سردمداران رژیم صهیونیستی ما رو تهدید هم میکنن، تهدید به حمله نظامی میکنن. بدانند که اگر غلطی از اونها سر بزند، جمهوری اسلامی تل آویو و حیفا رو با خاک یکسان خواهد کرد. نگرانی‌های علی خامنه‌ای از دشمنان خارجی طبیعتاً بر جنس اشاراتش به رویارویی با اونها تأثیر میذارن. همونطور که قابل انتظاره، کلیدواژه‌های مرتبط با رویارویی به طور معمول در ادبیات 32 ساله او بیشتر استفاده میشن. آگاه باشید، آنچه که دیدید، صدایی که شنیدید. هرچند طبیعتاً بیشترین کاربرد اون کلیدواژه‌ها در ادبیات رهبر جمهوری اسلامی بعد از مقطع 32 ساله صورت میگیره که اسرائیل و آمریکا اهداف گسترده‌ای رو در ایران هدف حملات هوایی و موشکی قرار میدن.
پیش از هر چیز جایگاه خود کلمه جنگ در بیشترین مدت بالا میره. مشخصاً از زمان محمد خاتمی که با حملات 11 سپتامبر مصادف میشه تا زمان حسن روحانی که جنگ‌های داخلی عراق و سوریه اوج میگیرن. کاربرد کلیدواژه مرتبط دفاعی با الگوی مشابه کلمه جنگ در فاصله دوره‌های خاتمی تا روحانی روند صعودی داره. ما باید علی‌رغم دشمن سعی کنیم عناصر قدرت را در داخل جمهوری اسلامی افزایش بدیم. یکی قدرت دفاعی است، باید روز به روز این قدرت دفاعی افزایش پیدا کنه. قابل توجهه که با وجود کاربرد بیشتر کلمه دفاعی، معادل صریح‌تر اون یعنی نظامی در بیشتر 32 سال روند نزولی داره. تغییری که شاید حاصل توجه بیشتر گوینده به تبعات سیاسی استفاده از ادبیات نظامی باشه. کلیدواژه مرتبط مسلح هم در زمانهای هاشمی رفسنجانی، خاتمی و احمدی نژاد به تدریج کمتر مورد استفاده قرار میگیره. هرچند استفاده از این کلمه در دوره روحانی و با افزایش درگیری جمهوری اسلامی ایران در جنگ‌های داخلی سوریه و عراق رایج‌تر میشه. از طرف دیگه احتمالاً تعجبی نداره که جایگاه مهمترین سلاح جمهوری اسلامی یعنی موشک در بیشتر دوره‌های بررسی شده رو به رشده. اینی که بعضیا بیان بگن آقا فردای دنیا فردای مذاکره است، فردای موشک نیست. اگه از روی ناآگاهی گفته شده باشه خب ناآگاه نیست. از روی آگاهی اگر گفته شده باشه خیانته. در چنین پس زمینه‌ای تغییرات یک کلیدواژه کمابیش مرتبط با میدان جنگ یعنی شهید هم قابل توجهه. این کلمه در دوره‌های خاتمی، احمدی نژاد و روحانی مرتباً پررنگ میشه. شهید بی سر اومد. علی خامنه‌ای کسانی که در خاک سوریه کشته شدن رو در جایگاهی مشابه یا حتی بالاتر از جانباختگان جبهه‌ها در جریان جنگ 8 ساله ایران و عراق میدونه. او در توجیه این مقایسه میگه فرق است بین آن وقتی که رادیو و تلویزیون و مردم همه دارند شعار میدهند و یک عده هم به جبهه میروند و به شهادت میرسند. البته آنها هم مقامشان خیلی بالاست. با آن وقتی که این خبرها نیست، اینها با اصرار واسطه میتراشند برای اینکه بروند مثلا در سوریه، در حلب یا در زینبیه مبارزه کنند. اینها خیلی مقامشان بالاست. احوال چطوره سردار؟ اینجا پفک مفک پیدا نمیشه؟ پفک خیلی چیز تاریخی نیست. بیسکویت چیزی به بچه‌ها بدید اقلن، حالا به بزرگا که نمیرسیم. به رغم اینکه کلمات مرتبط با جنگ معمولاً در ادبیات علی خامنه‌ای پررنگ‌تر میشن، در اظهارات او در دوره حسن روحانی نشانه‌های آمادگی بیشتر برای سازش قابل تشخیصن. این تحول به دنبال افزایش تحریم‌های بین‌المللی در اواخر دوره احمدی نژاد و همزمان با تلاش‌های دوره اول روحانی برای توافق هسته‌ای با غرب رخ میده. مثلا استفاده از کلمه صلح از دوره هاشمی رفسنجانی تا دوره احمدی نژاد به تدریج کمتر میشه، ولی در زمان روحانی به وضوح اوج میگیره. تأمل برانگیزه که اشارات علی خامنه‌ای به امام حسن که با خلیفه اموی معاویه صلح کرد، از روندی مشابه با اشاراتش به صلح تبعیت میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. Good afternoon. او در جریان مذاکرات برجام با اشاره معروف به صلح امام دوم اون رو الگویی از نرمش قهرمانانه میدونه. ببینید این نرمش قهرمانانه‌ای که ما عرض کردیم یه معنای واضحی داره. انعطاف شرط لازم پیروزی است، اما نه به معنای این که شما اجازه بدید حریف پشت شما رو به خاک بزنه برسونه. نه، انعطاف برای اینکه شما پشت حریف رو به خاک برسونید. در این حال به نظر میرسه که لحن رهبر جمهوری اسلامی راجع به صلح امام حسن متناسب با وقایع جاری عوض میشه. به عنوان نمونه در زمان محمد خاتمی از همین صلح به عنوان حادثه‌ای تلخ یاد میکنه. نه آمریکا
و نه بزرگتر از آمریکا اگر در قدرت‌های مادی باشه قادر نیستن بر دنیای اسلام امروز حادثه‌ای مثل حادثه صلح امام حسن رو تحمیل کنن. اینجا اگر دشمن خیلی فشار بیاره حادثه کربلا اتفاق خواهد افتاد. در حالی که اشارات رهبر به صلح و امام حسن در 3 دوره هاشمی رفسنجانی، خاتمی و احمدی نژاد کمتر و در زمان روحانی بیشتر میشن، کلیدواژه‌های ایستادگی و استقامت روندی معکوس رو پشت سر میگذارن. یعنی در مقطع 3 رئیس جمهور اول سیر صعودی دارن و در مقطع 4 که مصادف با توافق هسته‌ای افت میکنن. البته 2 کلیدواژه مذاکرات و مذاکره اصولاً در اکثر 32 سال جهتگیری افزایشی دارن. هرچند کاربرد این کلیدواژه‌ها عمدتاً بدبینانه است. اون کسانی که فکر میکنن ما باید با رأس استکبار یعنی آمریکا مذاکره کنیم یا دچار ساده لوحی هستند یا مرعوبند. این کسانی که دم از مذاکره با آمریکا میزنن اینها یا الفبای سیاست را بلد نیستن یا الفبای غیرت را بلد نیستن. جنگ نخواهد شد و مذاکره نخواهیم کرد. حالا اگر چنانچه یه وقتی هم بر فرض محال قرار بود دولت جمهوری اسلامی با رژیم آمریکا مذاکره هم بکنه، با این دولت کنونی آمریکا هرگز مذاکره نمی‌کنه. برجسته شدن کلیدواژه‌های مرتبط با مذاکره در ادبیات علی خامنه‌ای همزمان با افزایش نسبی دغدغه‌هاش در مورد تحریم‌های بین‌المللیه. اگرچه به موازات تشدید تحریم‌های نفتی و مالی، تصورات او از نتایج تحریم تغییرات معنیداری رو به نمایش می‌گذارن. این تحریم به سود ما تمام شد. ما باید از آمریکایی‌ها از این بخش تشکر کنیم. تحریم همیشه ما رو وادار کرده که به خود بیاییم. گفتن دوستان، درست گفتن ما تحریم‌ها رو دور میزنیم. بنده هم یقین دارم ملت ایران و مسئولین کشور تحریم‌ها رو دور میزنن. آمریکایی‌ها اظهار خوشحالی کردن، گفتن فلانی اعتراف کرد که تحریم‌ها اثر گذاشته. بله، تحریم‌ها بی اثر نبود. میخوان خوشحالی کنن بکنن. با افزایش تحریم‌ها کلیدواژه‌های تولید، اقتصاد و مشخصاً اقتصاد مقاومتی نسبتاً پررنگ‌تر میشن. اصطلاح اقتصاد مقاومتی البته در دوره‌های هاشمی رفسنجانی و خاتمی رایج نیست، ولی در دوره‌های احمدی نژاد و روحانی سیر صعودی داره، یعنی همزمان با جدی‌تر شدن آثار تحریم‌های اقتصادی. دشمن ما اتاق جنگ رو برده است تو وزارت خزانه داری. البته اقتصاد مقاومتی علاج همه این هاست که باید با جدیت دنبال بشود. هرچند در نگاه کلان علی خامنه‌ای موضوعاتی در حد اقتصاد یا رونق اقتصادی کشور رو جزو اولویت‌های کلیدی حکومت خودش نمیدونه. ما اگر چنانچه دنبال اقامه حکم الهی و دین الهی نباشیم چرا اینجا هستیم؟ چرا بنده اینجا باشم؟ خب بیان همونایی که بودن یا اونها یا امثال اونها بیان خوب اداره کنن حکومت رو. اینه. و الا اگر این نبود خب رونق اقتصادی دیگران چرا بنده آخوند روحانی بیام مشغول این کارا بشم؟ یکی از ویژگی‌های غیرمنتظره گفتمان 32 ساله رهبر تغییر جایگاه کلیدواژه‌های دینیه. البته نقش اصطلاحات دینی در این مدت و در حکومتی که عنوانش جمهوری اسلامیه همیشه برجسته است. اما در شرایطی که کلمات دشمن محور معمولاً پررنگ‌تر میشن، خیلی از کلیدواژه‌های دینی سیر نزولی دارن. در روح و جان من میمانی ای وطن. چون این روندی شاید به معنی پافشاری کمتر بر ادبیات صرفاً ایدئولوژیک باشه. مثلا در شرایطی که اولویت حفظ نظام ایجاد میزانی از تحول در گفتمان حکومتی رو اجتناب ناپذیر کنه.
به عنوان نمونه جایگاه دو کلمه خدا و قرآن در بیشتر 32 سال مورد مطالعه نزولیه. به همین ترتیب جایگاه دو کلمه الله و الهی در تمام این بازه زمانی پایین میاد. بسیاری از کاربردهای این کلمات در ادبیات رهبر جمهوری اسلامی برای تأکید بر این تصور بوده که حکومت به کمک عوامل ماورا طبیعه بر دشمنان و مشکلات غلبه میکنه. در دنیا هم ملائکت الله و فرشتگان الهی و قوای معنوی الهی کمک میکنند. این کمک اونها در دنیا رو ما در چشم داریم میبینیم. گاهی عزیزان من این را شما بدانید، حوادثی اتفاق میافتد که مسئولین کشور، کسانی که از قضایا مطلعند، از حوادث به تعبیر معروف از حوادث پشت پرده اطلاع دارند، میدانند که عامل این حادثه نمیتوانست یک عامل معمولی و طبیعی باشد و جز عنایت الهی چیزی پشت این قضیه نبود. البته طبیعتاً اینطور نیست که استفاده از تمام کلیدواژه‌های مرتبط با موضوعات دینی رو به کاهش باشه. مثلا کاربرد واژه اسلام در اکثر 32 سال بیشتر میشه. علی خامنه‌ای خیلی اوقات دیدگاه‌های حکومتی خودش رو به عنوان موضع اسلام بیان میکنه. بعضاً حتی برای اعلام مواضعش در سیاست خارجی عباراتی مثل اسلام اجازه نمیدهد رو به کار میبره. ما چرا حالا زیر بار آمریکا و هیچ قدرت دیگری نمی رویم؟ چون مسلمانیم، چون اسلام اجازه نمیدهد. اسلام اجازه نمیده. این مبارزه خواه ناخواه هست. تا وقتی جمهوری اسلامی هست. قابل توجهه که علی خامنه‌ای 4 دهه بعد از انقلاب همچنان معتقده که تا تشکیل دولت اسلامی راه زیادی مونده. اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات. ما جامعه اسلامی نداریم. ما دولت اسلامی هم نداریم. تو دولت اسلامیش هنوز ما موندیم. بعد از دولت اسلامی نوبت جامعه اسلامی است. یعنی تشکیلات مدیریتی اسلامی برای کشور. ما توی این قضیه هنوز خیلی هنوز فاصله داریم تا به مقصود برسیم. در هر صورت با وجود کمرنگ شدن مجموعه‌ای از کلیدواژه‌های ایدئولوژیک، کاربرد دو کلمه پرتکرار نظام و انقلاب در گفتمان علی خامنه‌ای معمولاً افزایش داره. در تعریف او، انقلاب حرکتی دائمیه که لزوماً با بازگشت به زندگی عادی یا حتی تعریف معمولی از عقلگرایی سازگار نیست. انقلاب ادامه داره. اینی که بعضی‌ها اینجور القا کنن، اینجور بنویسن و بگن که خب انقلاب یه حادثه‌ای بود تمام شد، برگردیم به زندگی عادی، این خیانت به انقلابه. اگر کسی بخواهد یا جریانی بخواهد به نام عقلگرایی از ارزش‌های اسلامی و انقلابی عدول کند، این انحرافه. ملاحظه اصلی رهبر جمهوری اسلامی در ارتباط با نظام در واقع حفظ اون به هر قیمت ممکنه. او در جایی میگه اهمیت حفظ نظام به حدیه که مثلا در جهاد اگر کفار شهروندان مسلمان را جلوی خودشان گذاشتند تا ما نتوانیم به آنها حمله کنیم، کشتن این مسلمانان ایرادی ندارد. امام حراست و صیانت از جمهوری اسلامی را اوجب واجبات میدانست. اوجب واجبات، نه از اوجب واجبات. واجب ترین واجبها صیانت از جمهوری اسلامی است. علی خامنه‌ای در عین حال نظام رو نوعی حکومت فراملی میدونه که قلمرو اون به مرزهای ایران محدود نمیشه. این نظام را امام بزرگوار بر اساس هدفهای اسلامی به وجود آورد و به اون جنبه فرامرزی و جهانی و بین المللی داد. اون را در چارچوب
مرزهای ایران نمیتوانند محبوس کنند. تغییر جایگاه کلیدواژه‌های ملی ویژگی مهم دیگه‌ای از گفتمان رهبر جمهوری اسلامی رو برجسته می‌کنه. در ادبیات 32 ساله علی خامنه‌ای تمایلی نسبی به استفاده از مفاهیم ملی مشهوده. مثلا برای توجیه سیاست‌های حکومت یا تشویق مردم به حمایت از اون سیاست‌ها. این پدیده رو احتمالاً باید پررنگ‌ترین تفاوت ادبیات او با گفتمان آیت الله خمینی دونست که به صراحت ضد ملی‌گراییه. افراد ملی به درد ما نمیخورند، افراد مسلم به درد ما میخورند. اسلام با ملیت مخالف است. معنی ملیت این است که ما ملت را میخوایم، ملیت را میخوایم و اسلام را نمیخوایم. در حقیقت در اغلب 32 سال مورد بررسی رتبه کلمه ایران در صحبت‌های علی خامنه‌ای بالا میره. برخلاف مملکت و میهن که در اغلب این بازه جایگاه تدریجاً پایین‌تری در ادبیات رهبر پیدا می‌کنند. حتی بخشی از همین اشارات رو به کاهش به مملکت یا میهن حال و هوای ایدئولوژیک دارن. مثلا در قالب میهن اسلامی، مملکت امام زمان یا ترکیبات مشابه. اون کسی که وقتی کشور اسلامی مورد تهدید دشمن است آماده دفاع از ارزش هاست، آماده دفاع از میهن اسلامی است، آماده دفاع از پرچم برافراشته اسلام است، او میتوانه ادعا کنه که اگر امام زمان هم بیاد پشت سر امام زمان در میدانهای خطر قدم خواهد گذاشت. حتی در بعضی موارد استفاده از عباراتی مثل میهن اسلامی لزوماً برای اشاره به کشور ایران نیست. ما اون روزی رو در مقابل چشم داریم که اسلام توانسته باشه به همه مسلمانان عالم عزت بده، شر قده سرطانی اسرائیل رو از پیکر اسلامی و میهن اسلامی کنده ببینیم. از سوی دیگه واژه ملی در بیشتر 32 سال روند افزایشی داره. هرچند ملیت از نگاه رهبر جمهوری اسلامی در ذیل اسلام و انقلاب 1357 معنی پیدا میکنه. هویت جمعی و ملی ملت ایران نظام اسلامی است که از ملیت ایرانی حتی کارایی بیشتر، جذابیت بیشتر، حوزه تأثیر وسیع‌تری داره. یک چیز فراملی است. هرچه که با اسلام ما، با انقلاب ما، با گذشته و سابقه تاریخی دیرینه ما معارضه داشته باشه، این جزو منافع ملی به حساب نمیاد. قابل توجهه که همزمان استفاده علی خامنه‌ای از یک کلیدواژه متضاد با ملیت یعنی امت هم در اغلب دوره‌های مورد بررسی بیشتر میشه. امت اسلامی مسئله ناسیونالیسم و قومیت نمیتواند مشکلات بزرگ را حل کند و اسلام باید حل کند. بينما لم نعتبر الثورة الإسلامية إطلاقا شيعية صرفة أو قومية وإيرانية، ولن نعتبرها كذلك أبدا. خلال العقود الثلاثة ما دفعنا ثمنه وتعرضنا من أجله للتهديد إنما هو توجهنا الإسلامي وانتماؤنا إلى الأمة الإسلامية. همه اینها در شرایطیه که جایگاه سه کلیدواژه کشور، مردم و ملت تغییرات محسوسی نداره. کلیدواژه‌هایی که البته از پرتکرارترین کلمات در گفتمان 32 ساله رهبر هستند.
یک جنبه قابل تأمل در گفتمان رهبر جمهوری اسلامی تغییر جایگاه کلماتیه که به اولویت‌های حکومتداری اشاره می‌کنند. مثلا در ادبیات علی خامنه‌ای واژه‌های عدالت، قانون، آزادی، اصلاحات، رأی، دموکراسی و توسعه همگی در 24 سال آخر از دوره مورد بررسی کمرنگ‌تر میشن. در این بین کلماتی مثل عدالت و قانون خیلی اوقات برای بیان مجموعه ادعاهایی به کار میرن که احتمالاً به مرور تکرارشون سخت‌تر میشه. اظهارات علی خامنه‌ای در مورد چارچوب قانونی اختیارات رهبر رو شاید بشه در همین مجموعه جا داد. رهبری نمیتونه در تصمیم گیری های موردی دستگاه های گوناگون دولتی هی وارد بشه. این نه قانون این اجازه رو میده، نه منطق این اجازه رو میده. ورود واکسن آمریکایی و انگلیسی به کشور ممنوعه. این من به مسئولین هم گفتم، الانم به طور عموم میگم. بعضیا دوست می‌دارن همینطور بگن فلان تصمیم ها بدون نظر رهبری گرفته نمیشه. نه، دستگاه‌های گوناگون کارهای موظف قانونی خودشون رو دارن، مثل همه دنیا قوه قضاییه، قوه مجریه، قوه مقننه کارهای خودشون رو انجام میدن با اختیارات کاملی که در قانون اساسی معین شده. از سوی دیگه اشارات رهبر جمهوری اسلامی به آزادی، اصلاحات و حتی توسعه در موارد متعدد بدبینانه است. بدبینی به این که ترویج دهندگان چنین کلیدواژه‌هایی در عرصه عمومی به دنبال حاکم کردن ارزش‌های غربی در ایران باشند. در ارتباط با آزادی، علی خامنه‌ای آشکارا نگرانه که ترویج این مفهوم باعث تضعیف کنترل جمهوری اسلامی در فضای سیاسی یا اجتماعی باشه. طبیعی است که با آزادی‌های ما مخالفیم، مگه کسی شک داره با بعضی از آزادی‌ها مخالف؟ از جنجال‌ها نترسین، از متهم شدن به اینکه اینا ضد آزادیان نترسین. جمهوری اسلامی و مسئولان جمهوری اسلامی بعد از این نه حق دارن و نه تصمیم دارن که در مقابل کسانی که میخوان با شعار آزادی علیه منافع مردم، علیه خود آزادی، علیه سرنوشت این ملت اقدام و حرکت کنن، بنا ندارن مماشات کنن. سرش خورد به اینجا پدر. حساسیت منفی به واژه اصلاحات هم همزمان با افزایش بدبینی رأس نظام به جریان معروف به اصلاح طلب برجسته میشه. دشمنان این نظام و دشمنان انقلاب، اونها هم تغییر ساختار اصل نظام را هدف گرفتن. از نظر اونها هم اصلاحات تغییر نظامه. اصلاحات یعنی نظام جمهوری اسلامی تبدیل بشود به یک نظام وابسته و سرسپرده دشمنهای مستکبر. اصلاحات به نظر آمریکایی‌ها یعنی از بین رفتن نظام جمهوری اسلامی. در مورد توسعه به نظر میرسه علی خامنه‌ای تاکید اقتصاددانها روی اون رو زمینه‌ساز سبک زندگی غربی میدونه. در نتیجه ترجیح میده حتی از بیان این واژه هم پرهیز کنه و در صورت نیاز به جاش کلمه پیشرفت رو به کار ببره. در نظام واژگانی ما کلمه پیشرفت مورد نظر ما معنای خاص خودش را دارد. با توسعه در نظام واژگانی امروز غرب نبایستی اشتباه بشه. اون که ما دنبالش هستیم لزوما توسعه غربی نیست. بنده از عمدن گفتم کلمه توسعه رو من به کار نمیبرم، چون کلمه توسعه کلمه غربی است، یه مفهوم غربی داره. در فاصله دوره‌های خاتمی، احمدی نژاد و روحانی به علاوه وزن دو کلمه رأی و دموکراسی در ادبیات رهبر جمهوری اسلامی کاهش پیدا می‌کنه. در مورد خاص دموکراسی، او با نقل اینکه روح الله خمینی با کلمات دموکراسی و دموکراتیک مخالف بوده میگه
این حساسیت درست و بجا بود، به خاطر اینکه نفس کلمه بیگانه با خودش یک بار فرهنگی می آورد. علی خامنه‌ای بر همین مبنا ترجیح میده به جای دموکراسی از کلمه مردم سالاری استفاده بشه. واژه‌ای که مکررن اون رو در قالب‌هایی مثل مردم سالاری دینی یا مردم سالاری اسلامی به کار میبره. ما مردم سالاری را قبول داریم، آزادی را هم قبول داریم، اما لیبرال دموکراسی را قبول نداریم. لذا ما برای نظام مطلوب خودمون اسم جدید میگذاریم، میگیم مردم سالاری اسلامی یا جمهوری اسلامی. در چارچوب این نوع مردم سالاری البته مردم امکان رأی دادن در مورد همه چیز رو ندارن. مگه مسائل گوناگون کشور قابل رفراندومه؟ مگر همه مردمی که در رفراندوم باید شرکت کنن و شرکت میکنن امکان تحلیل اون مسئله رو دارن؟ این چه حرفیه؟ کلیدواژه بعدی که اهمیتش در اغلب 32 سال بیشتر میشه امنیته. طبیعتاً همسو با افزایش نگرانی‌های امنیتی رهبر جمهوری اسلامی در طول این سالها. اول انقلاب طراحی کردن که امنیت رو از بین ببرن. امروز هم به بهانه دروغ مطالبه آزادی‌های مدنی که این یک مطالبه دروغین و مزورانه است، میخواهند امنیت مدنی و امنیت عمومی و اجتماعی را از بین ببرند. با یک حضور بسیج، با یک حضور مردمی، همه اینها دوباره مثل حشراتی به لانه‌های خودشون خواهند خزید. دستگاه‌های امنیتی، وزارت اطلاعات، وزارت کشور، نیروی انتظامی، سپاه، بسیج، بقیه حواسشون باید باشه. در ارتباط با امنیت او مجموعه ای از کلیدواژه‌های خاص رو در ادبیات حکومتی ایران جا میندازه. بعضی از این کلیدواژه‌ها در بیشتر دوره‌های مورد بررسی سیر سعودی دارن، مثلا فتنه، بصیرت یا تبیین. به نظر میرسه مقطع اعتراضات خیابانی به نتایج انتخابات 88 در معرفی این قبیل کلیدواژه‌های امنیتی به ادبیات سیاسی جایگاه مهمی داره. علی خامنه‌ای اصولاً به کرات از اعتراضات خیابانی تحت عنوان فتنه یاد میکنه. او حدود 2 هفته قبل از سرکوب اعتراضات آبان 98 خطاب به نیروهای امنیتی فتنه رو از کشتار بدتر میدونه. در قرآن یک جا می‌فرماید الفتنة اشد من القتل. کشتار چیز بدی است، نامطلوبه، اما فتنه از او بدتره. خب اگر فتنه از قتل بدتر است، پس بایستی نیروهایی که حافظ امنیت هستند آرایش لازم رو، نظم لازم رو برای مقابله با فتنه هم بگیرن. رهبر جمهوری اسلامی همچنین 2 واژه بصیرت و تبیین رو در موارد متعدد در پیوند با مفهوم فتنه به کار میبره. فتنه سال 88 کشور رو واکسینه کرد. کشور را بر ضد میکروب‌هایی که میتوانه، میکروب‌های سیاسی و اجتماعی که میتوانه اثر بگذاره، مردم رو مجهز کرد، بصیرت مردم را بیشتر کرد. در حوادث فتنگون شناخت عرصه دشواره، شناخت اطراف قصه دشواره. بایستی حقیقت رو باز کرد، گره های ذهنی رو باید باز کرد و این تبیین لازم داره. گفتمان علی خامنه‌ای در دوران رهبریش از جنبه‌های مختلفی قابل بررسیه. ولی دغدغه محوری گفتمان او در زمان 4 رئیس جمهور رو ظاهراً باید دشمنان داخلی و خارجی و روش‌های مقابله با اونها دونست. رد پای این دغدغه دشمن محور به وضوح در اشارات فزاینده مقام اول حکومت به قدرت‌های خارجی مشهوده. قدرت‌هایی که از اونها با اصطلاحات متنوعی یاد میکنه و هشدار میده که به دنبال نابودی جمهوری اسلامی در ایران هستند.
اهمیت محوری دشمنان خارجی باعث میشه تا در اغلب 32 سال طیفی از کلیدواژه‌های مربوط به رویارویی با اونا هم پررنگ‌تر بشن. در یک سر طیف کلماتی قرار میگیرن که به آمادگی‌های نظامی اشاره دارن. در سمت دیگه طیف واژه‌های مرتبط با استفاده از روش‌های دیپلماتیک مشاهده میشن. عمق راهبردی ما در منطقه خیلی مهمه. برای هر کشوری مهمه. عمق راهبردی سیاسی و امنیتی چیز اساسی است برای حیات همه دولت‌ها و ملت‌ها و ما به حمدالله عمق راهبردیمون خیلی خوبه. هیچ ایرانی غیرتمندی و با شعوری بحث دین و انقلاب و اینا نیست. نمیره راجع به نقاط قوت خودش با طرف مقابل معامله کن. طرفی که میخواد این نقاط قوت از دست رو بیرون بیاره. در این حال به نظر میرسه که افزایش بی‌سابقه فشارهای اقتصادی و مشخصاً تشدید تحریم‌های غرب علیه برنامه هسته‌ای در اوایل دهه 1390 دو تحول کلامی خاص رو به دنبال داره. اول بالا رفتن جایگاه تعدادی از واژه‌ها که به مصالحه اشاره می‌کنن و دوم پایین اومدن جایگاه برخی کلمات که به مصالحه نکردن اشاره دارن. اصولاً گروهی از کلمات مربوط به رویارویی با دشمن نوعی مقابله اقتصادی رو مورد توجه قرار میدن. به عنوان نمونه واژه‌هایی که برای تأکید روی قدرت تولید یا افزایش تاب‌آوری در برابر فشارها و تحریم‌ها به کار میرن. طبیعیه که این کلمات هم اغلب از روندی صعودی تبعیت کنن. این البته خب تحریم بله مشکلات ایجاد کرده، در این شکی نیست، اما اونی که اونا میخواستن نشده و نخواهد شد. هدف کوتاه مدت این است که مردم رو به سطوح بیارن، ملت ایران به سطوح بیان، خسته بشن، آشفته بشن و در مقابل دستگاه حکومت بیست. و خب هدف جنبی هم دارن که میخوان رابطه جمهوری اسلامی رو با دستگاه‌ها و نیروهای مقاومت در منطقه قطع کنند به این وسیله، چون میدونن جمهوری اسلامی هر چه بتوانه به اینها کمک میکنه، حمایت میکنه، اینها میخوان این رابطه رو. در مقابل تعداد زیادی از اصطلاحات مرتبط با توسعه انسانی یا شاخص‌های جهانی حکمرانی مطلوب در بیشتر 32 سال سیر نزولی دارند. واژه‌هایی که لابد نزول همزمان جایگاهشون با الگوی مشابه رو نمیشه با جنس متفاوت اولویت‌های حکومتی در همین مقطع بی ارتباط دونست. گروه دیگه‌ای از کلیدواژه‌های دشمن محور در ادبیات علی خامنه‌ای به اولویت‌های حکومتی او در عرصه امنیتی برمیگردند. از جمله کلیدواژه‌هایی که به روایات نظام درباره دشمنانش، قبول این روایات یا ترویج اونها اشاره می‌کنند. در پس‌زمینه رویارویی با دشمنان داخلی و خارجی، یک ویژگی مهم ادبیات رهبر که بازتاب رسانه‌ای زیادی هم داره، افزایش رجوع به بعضی مفاهیم میهنیه. به ویژه در مقاطعی که حکومت درگیر نوعی بحران شده و در تلاش برای جلب همراهی طبقات مختلف مردمه. توصیه به مردم عزیزمون این است که ما گفتیم ایران قوی و سرافراز. قوی و سرافراز. این شد شعار. هر کسی که علاقمند به ایران قوی هست در این انتخابات بایستی شرکت کنه. بدون تردید در ادبیات علی خامنه‌ای هنوز رد پای میراث امتگرای روح الله خمینی قابل تشخیصه، ولی همزمان بعضی از کلیدواژه‌های ملی‌گرایانه در اکثر دوره 32 ساله پررنگ‌تر میشن. این تغییر وقتی بیشتر جلب توجه میکنه که در کنار افول جایگاه طیفی از مفاهیم ایدئولوژیک مورد توجه قرار بگیره. مفاهیمی که حساسیت منفی به تکرار اونها به وضوح در بخش قابل توجهی از جامعه رو به افزایشه. این تغییر البته باید محتاطانه تفسیر بشه.
چون به طور کلی تأکیدات فراگیر علی خامنه‌ای بر تداوم حکمرانی ایدئولوژیک در ایران هرگز کمرنگ نمیشن. به عنوان نمونه کاربرد نظام و انقلاب در ادبیات او معمولاً سیر سعودی داره که اولی عنوان خاص حکومت ایدئولوژیک ایرانه و دومی به رویه اصطلاحاً انقلابی این حکومت اشاره میکنه. آقا اجازه هست یه سوال خدمتتون بپرسیم؟ ارزیابیتون سلامت باشید. خیلی متشکرم. ارزیابیتون رو بفرمایید از بازدیدی که داشتید. عالی بود. گفتم دیگه عالی بود. بله خیلی خوب بود. مجموعه این فراز و فرودها در نهایت چارچوب گفتمانی حکومتی رو ترسیم می‌کنند که طبیعتاً در سیاست‌گذاری‌های کلان کشور هم بازتاب عملی داشته. گفتمانی که به نظر میاد اولویت محوری اون از ابتدا نه ملاحظات بین‌المللی، ملی یا حتی دینی که محافظت از نظام در برابر دشمنان بوده برای ادامه حکمرانی در شرایطی متفاوت با تجربیات جهانی. به جای خود اولویتی که علی خامنه‌ای در توضیحش صراحتاً چالش اصلی نظام اسلامی از روز اول رو حفظ نظام اسلامی میدونه و حفظ شاخص‌هایی که این نظام رو از بقیه نظام‌های دنیا جدا می‌کنن.